یک شب سلطان محمود لباس کارگری پوشید و تک و تنها در شهر غزنین به گردش شبانه مشغول شد. شبی زمستانی بود و شهر خلوت بود و مردم درهای خانه هاشان را بسته بودند و در کوچه ها گهگاهی سگی یا گدایی یا رهگذری دیده می شد و پادشاه در فکر آن بود که به گوشه های شهر سرکشی کنه و ببینه آیا پاسبانها بر سر کارشان هستند یا نه. سلطان محمود به یکی از میدانها رسید و دید 4-5 نفر در گوشه ای ایستاده اند و آهسته حرف میزنند. همین که سلطان خواست از پهلوی اونها بگذره، جلوش رو گرفتند و گفتند صبر کن ببینم که هستی و کجا میری؟ سلطان گفت من هم آدمی هستم مثل شماها و در کوچه راه میرم. فرق من با شما این است که من به شما کاری ندارم، ولی شما بی خودی از من بازپرسی میکنید. یکی از آن 4 نفر گفت خیلی خوب، ما وقت پرحرفی نداریم. تو جیبات چقدر پول داری؟ سلطان محمود خندید و گفت اگر در جیب هام پول داشتم که میرفتم در گوشه راحت میخوابیدم. من دارم فکر میکنم که پول کجاست، ولی شما به کار من چه کار دارید؟ اونها گفتند عجب، پس تو هم مثل ما هستی. حالا که اینطوره، اگر کمی زرنگ باشی میتونی ما را همراهی کنی. ما هم داریم فکر میکنیم که پول کجاست. میدونی ما بیکاریم و نون نداریم و کارمون شب رویه. امشب هم میخوایم بریم دزدی و داریم نقشه دزدی رو میکشیم، اما این کار خیلی مشکله. باید از دیوار بالا رفت، باید هر دری رو به یک فوت و فنی باز کرد، باید بی صدا بود، آماده فرار بود. صابخونه بیدار میشه، پاسبون سر میرسه، خطر داره و گرفتاری. خلاصه خیلی عرضه میخواد. تو مردش هستی؟ سلطان محمود که هرگز به اینجور آدمها برخورد نکرده بود، هوس کرد اونها رو همراهی کنه و از کارشون سر در بیاره. این بود که جواب داد نمیدونم، من این کارو نکردم، ولی اگر من رو همراه خود ببرید میام و کمک میکنم. اگر هم نمیبرید میرم پی کارم. دزدها گفتند نه، حالا که ما رو شناختی نمیگذاریم بری، برای اینکه ممکنه پاسبانها خبر بدی و ما رو گیر بندازی. ناچار دست و پاتو میبندیم و تو رو در کنج خرابه میندازیم که هیچ کس صدای تو رو نفهمه. اگر هم بخوای ما را همراهی کنی باید کار بلد باشی، کاری که به درد ما بخوره، وگرنه شریک دست و پا چلفتی لازم نداری. سلطان گفت عجب گیری کردم. مثلا چه کار؟ چه کاری باید بلد باشم؟ شما که صنعتکار نیستید که کارگر متخصص بخواید. از دیوار بالا میرید و مال کسی رو بر میدارید. خب من هم کمک میکنم. دزدها خندیدند و گفتند به این سادگی هم نیست. هر یک از ما هنری داریم و خاصیتی که برای این کار به درد میخوره. سلطان پرسید مثلا چه خاصیتی؟ یکی از دزدها گفت خاصیت من در گوش منه. وقتی صدای سگی رو بشنوم میدونم چی میگه و صدای سگی که آمدن دزد رو خبر میده
با صدای سگی که از گرسنگی پارس میکنه رو تشخیص میدم. دومی گفت خاصیت من در چشم منه. هر جا که در تاریکی کسی رو ببینم، روز بعد او رو در هر لباسی ببینم میشناسم و این هنر وقتی بخواهیم مال دزدی را بفروشیم به درد میخوره که گیر نیفتیم. سومی گفت خاصیت من در بازوی منه. من دیوارها رو سوراخ میکنم و درها را از پاشنه در میارم به طوری که صدایی از اون در نیاد. چهارمی گفت خاصیت من در بینی منه. من خاک را بو میکشم و میفهمم خاک کجاست. بوی دکان زرگری را و بوی دکان پالاندوزی را از هم تشخیص میدهم. پنجمی گفت خاصیت من در پنجه منه. وقتی بنا باشه کمندی بر بالای دیوار بیاندازم و از آن بالا بریم، من قلاب کمند را آنچنان با تردستی میاندازم که خوب گیر کنه و بشه از اون بالا رفت. بعد دوستها گفتن خب اگر تو را همراه ببریم تو برای ما چه خاصیتی داری و چه هنری از تو برمیاد که به درد بخوره؟ محمود فکری کرد و گفت اینها همه به کار می آید، ولی هنر من از اینها هم مهمتره. هنرهای شما تا وقتی به درد میخوره که گرفتار نشده باشید، ولی وقتی به دست پاسبان یا صاحب خانه گرفتار بشید دیگه هیچ کدوم از اینها به دردتون نمیخوره و هنری که من دارم خیلی عجیبه. خاصیت من در ریش منه که آزادی بخشه و نجات دهنده و اگر گنهکاری در دست پاسبان و جلاد هم گرفتار باشه و من ریش خود را بجنبونم فوری آزاد میشه. دوستها گفتند ای والله، بارکالله، خاصیت تو از همه ما بیشتره. آفرین به این ریش. حقا که پیشوای ما و قطب ما و رئیس ما تو هستی. ما حاضریم سهم تو را از همه بیشتر بدیم و با خیال راحت به کارمون برسیم. یالا بریم که دیگه معطلی جایز نیست. کوچه دست راست را گرفتند و روانه شدند. همین که قدری پیش رفتند یک سگ از جلوی اونها فرار کرد و پارس کرد. دزد صاحب گوش گفت سگ میگه مرد بزرگی همراه شماست. دیگرون گفتند بله، مقصودش همین رفیق تازه است که ریشش نجات بخشه. بعد به دیوار کوتاهی رسیدند. یکی گفت بالا رفتن از این دیوار خیلی آسونه. صاحب بینی خاک اون را بو کرد و گفت فایده نداره، این دیوار خونه یک بیوه‌زن فقیره. بعد به دیوار بلندتری رسیدند که پشت اون درختها پیدا بود. صاحب پنجه کمند رو بر سر دیوار محکم کرد و از دیوار بالا رفتند و وارد باغ شدند. همین که نزدیک ساختمان رسیدند صاحب بینی خاک را بو کرد و گفت خوب جایی اومدیم، اینجا بوی خزینه جواهرات میده. بعد در محل تاریک و امنی صاحب بازو زمین رو کند و از زیر دیوار
به خزینه رسیدند و هر چه میتونستند از طلا و نقره و جواهر و چیزهای قیمتی برداشتند و بی صدا از باغ گذشتند و با کمند از دیوار سرازیر شدند و رفتند در خرابه‌ای که نزدیک خندق خارج شهر بود. همه رو زیر خاک پنهان کردند و چون نزدیک صبح شده بود گفتند حالا متفرق بشیم و فردا شب بیایم سر فرصت اینا رو تقسیم کنیم. و قرار شد یکی از آنها به صورت یک گدا در نزدیکی خرابه بمونه. به محمود هم گفتند تا اینجا کارمون به خیر گذشت، تو هم فردا شب بیا همینجا و سهمتو بگیر. سلطان محمود هم پس از اینکه جا و مکانشون رو و اسرار کارشون رو یاد گرفته بود از اونها جدا شد و به قصر خود برگشت. فردا صبح اون سرگذشت رو به وزیر مسئول گفت و چند مأمور رو درباری فرستادند و اموال خزینه رو ضبط کردند و دزدان رو دستگیر کردند و دست بسته به دیوان عدالت آوردند. دزدها ترسان و لرزان در صف گنهکاران ایستاده بودند و قاضی به نوبت گناه ایشان را شرح داد و گفت مردم از دست این شب روان آسایش ندارند و حالا برای عبرت دیگران دستور میدم به حساب اینها هم برسند. جلاد رو خبر کنید. هنوز جلاد نیامده بود که سلطان محمود با لباس رسمی به جایگاه خود وارد شد. در همین موقع صاحب چشم که هر که رو شب میدید روز میشناخت به یاران خود اشاره کرد و گفت اون کس که دیشب با ما همراه شد و ریشش خیلی خاصیت داشت همین سلطان محموده. دزد صاحب گوش هم تصدیق کرد و گفت سگی هم که دیشب صدا کرد و گفت مرد بزرگی همراه شماست همین رو گفته. من حالا میفهمم که مقصودش همین بوده. در این وقت جلاد هم حاضر شد و قاضی از دزدها پرسید آیا به گناه خود اعتراف میکنید؟ دزدها گفتند بله اقرار میکنیم، ولی اگر میخواهی عدالت اجرا بشه باید همه ماها با هم مجازات بشیم. ما دیشب 6 نفر با هم بودیم که خزینه رو زدیم و حالا 5 نفریم. قاضی گفت اون دیگری رو هم معرفی کنید. گفتند کمی صبر کن، ما هر یک هنری و خاصیتی داشتیم و همه خاصیت خود رو نشون دادیم و منتظر یک خاصیت دیگر هستیم. کسی هم هست که میتونه ما رو نجات بده. قاضی گفت به هر حال من ناچارم، به جلاد دستور مجازات میدم و جز پادشاه هیچ کس نمیتونه فرمان عفو بده. سلطان محمود لبخندی بر لب داشت و همه منتظر ایستاده بودند و دزدها جرأت نداشتند رازی رو که میدونستند به زبان بیارند. آخر سر یکی از اون 5 نفر این شعر را با صدای بلند خواند: ما همه کردیم کار خویش را، ای بزرگ آخر بجنبان ریش را. و سلطان محمود از این حرف خندش گرفت و دستور داد
چون بار اول هست که این گناه رو مرتکب شدند و اموال دزدی هم پس گرفته شده، این بار اونها رو عفو میکنه و اونها هم باید از دزدی توبه کنند و بعد دستور داد هر یک را مطابق خاصیتی که داشتند به کاری بگمارند و به اونها گفت یک بار وعده بخشش دادم و بخشیدم، بعد از این برای هر گناهی مجازاتی است.